فرید توی؟ میتونم بیام داخل؟ همه چی خوبه؟ یه شکست خورده ی عاشق اومده پیش یه شکست خورده ی دیگه. منظورت چیه؟ هیچی. خیلی وقت دانشگاه پیدات نبود. گفتم یه سر بهت بزنم ببینم زنده یا مرده. کاش قبل همه این اتفاقا میمردم. راستش ترک تحصیل کردم. این چه کاریه اسکندر؟ اینجوری میتونی جانانو فراموش کنی؟ این کار اصلا درست نیست. غیر از این که راهی ندارم فریده. چی کار کنم؟ برای بیوفاییش عزا بگیرم؟ اون خیلی در حقم بد کرد. میدونی چیه؟ حالا جفتشون با هم میان دانشگاه. همه هم از عشقشون با خبر شدن و انقدر معروف شدن که حتی فکرشم نمی کنی. اومدی اینجا رو زخمم نمک بپاشی؟ باشه اینو ول کن. با جانان صحبت کردی؟ از وقتی که نرفتی دانشگاه سراغتم نگرفته نه؟ نه. دیگه مگه تو رو یادش میاد اسکندر؟ حالا دیگه کنار رحیم داره خوشبخت زندگی میکنه. مگه یادش میفته که اینجا یه دوست بیچاره و بدبخت داره که تو سختی و کنارش بود؟ زمان همه چی رو مشخص میکنه. زمونه که عوض میشه آدم هم عوض میشن. جانان فقر منو مسخره کرد. رحیمم شد اظهار و میونه ما رو به هم زد. جانانم نامزدیمونو به هم زد. اونا منو مسخره کردن، نمیبخشمشون. رحیمم منو مسخره کرد. اونم با به هم زدن عروسی منو مسخره کرد. من مثل تو ساکت نمیشینم اسکندر. ما باید انتقام بگیریم. الو رحیم خوبی؟ خوبم، تو چطوری؟ منم خوبم. چند روز نتونستم باهات حرف بزنم، گفتم حالتو بپرسم. خب راستی کجایی؟ الان خونه ای؟ نه پشت فرمونم. اوه خب من اینجوری نگرانت میشم. فکر کردم خونه ای که زنگ زدم. مشکلی نیست، حرفتو بزن. راستی خیلی خوشحالم که شنیدم الان با اسکندر دوست شدی. از اولش هم دلیلی برای دعوا نبود. اینا رو کی بهت گفته؟ یعنی چی؟ کی بهم گفته؟ من فهمیدم که اسکندر خیلی میاد خونتون رو بهتون سر میزنه. چی داری میگی واسه خودت؟ هر کی بهت گفته اشتباه گفته. اون اصلا خونه ما نمیاد و منم هیچ دوستی باش ندارم. خیلی متاسفم رحیم. نمیدونستم تو از هیچی خبر نداری. شاید جانان بهش میگه بیاد. بالاخره اون دوستشه. رحیم بالاخره اسکندر همون کسیه که جانان سرشونش گریه میکرده.